در پروژه امروز ما میخوایم که یه چند تا سنسور مربوط به آب رو در واقع برنامه ریزی کنیم به شکل وای فای که این شاخکاش همونطور که میبینید میتونیم در جایی قرار بدیم، مثلا کف آشپزخونه، حموم یا توی کابینت، جایی که وقتی اینا تر میشه در واقع این سنسور فعال میشه و به شکل وای فای سیگنالی رو به اپ میفرسته و اون اپ میتونه فرمان بده. برای اینکه ما بتونیم شیر اصلی آب خونه رو ببندیم در موقعی که بخوایم به طور اتوماتیک باشه، همچین وسیله‌ای رو در واقع لازم داریم که حالا جزئیاتش میبینیم که به این ترتیب میبینید که میتونه این شیر رو باز و بسته بکنه و ما در جزئیات این رو خواهیم دید. یه آداپتور برق لازم داره. خود این شیر امکان اتصال به وای فای رو داره که در واقع حالا قرار اپ وقتی که این سنسورهای آب هر کدومش فعال بشه با برنامه که فعال خواهیم کرد بتونیم به این فرمان بدیم که در واقع شیر آب رو ببنده. خب این کاتالوگ مربوط به این شیر رو میبینید که به این ترتیب با اپ اسمارت لایف یا در واقع تویا کار میکنه. به این ترتیب این وسیله اون دوتا شاخکش قرار میگیره برای شیری که به حالت شیرگازی به اصطلاح میگیم اون رو بتونه باز و بسته بکنه. که من حالا شیری که الان پایین هستش شیر فلکه‌ای و گرد هست، ولی احتمالاً با همین به اندازه 90 درجه که میخواد بچرخه اون رو میخوام کاری بکنم که بسته بشه اگه موفق بشیم حالا. و این اپام که در واقع وسیله هم که میبینید به این ترتیب هر کدوم 2 باتری میخوره و این سیم شما میتونید وصل بکنیم به اون منطقه‌ای که میخوایم، مثلا زیر کابینت های دستشویی فرض بکنید غیره قرار بدیم و به وای فای ستاپ بکنیم. این هم جعبه اینه که من هم چپش و هم راستش رو گرفتم. اسمش هم هست واتر لیول وای فای واتر لیول آلارم که حالا 100 مدل هستش که حالا من یکی این مدل ها رو گرفتم. بعد با این چسبان که چسب 2 طرفه است ما در واقع میتونیم اینها رو بچسبونیم و برای این فعال کردن اینها هم یه چیزی مثل این پین رو گذاشته که در واقع بتونیم اینجا یه میکروسویچی هستش که قرار بدیم و بتونیم این رو به این ترتیب فعالش کنیم، یعنی پروگرامش بکنیم. حالت یه میکروسویچ میمونه که میتونیم روشن خاموش بکنیم. خب حالا قسمت های بعدی رو با هم ببینیم. این در پوشش رو واف کردم، 2 باتری در واقع قلمی یا 3A رو قرار میدیم و به این ترتیب این شماره ها رو من خودم با ماژیک نوشتم که حالا که میخوام اینا رو تعریف بکنم بدونم که مثلا شماره 1 رو تو کدوم دستشویی تو کدوم طبقه کجا قرار دادم، شماره 2 رو تو آشپزخونه گذاشتم، شماره 3 رو مثلا تو قسمت لاندری روم طبقه پایین یا هرچی. برای شناسایی اینا من این شماره رو گذاشتم تا بتونم در تعریفشون ازش استفاده کنم. خب بعد اینکه این باتری رو من قرار دادم با این در واقع پین فشار میدم تا این شروع کنه به چشمک زدن. موقعی که چشمک زد موقعی که میتونیم توی ببینید به این ترتیب الان چشمک میزنه. حالا موقعی هستش که من میتونم توی اپ اینو تعریفش بکنم که در ادامه بهتون نشون میدم. این اپ اسمارت لایف رو در واقع که چیزای خیلی زیادی توش تعریف کردم و فعال میکنم. اینجا این به علاوه رو میزنم به معنای اینی که میخوام یک
دیوایسی رو تعریف بکنم. حالا میتونم برم تو قسمت هومش اول و اینجا این دیوایس رو بزنم و حالا این میگه که من یه واتر دیتکتور رو دیدم، میخوای همین اد کنم؟ میگم بله. این انتخاب میکنم و پسوردم رو وارد میکنم و به این ترتیب یه مدتی طول میکشه تا این رو دیتکت کنه. الان اینو اد کرد و من میتونم با این در واقع علامت خودکار اسمش رو به این عوض بکنم و مثلا به جای شماره 6 شماره 2 شماره که روش نوشتم این 6 رو بگارم و جلوش هم بنویسم مثلا فرض کنید که اسم محلی که میخوام در واقع قرار بدم رو مشخص کنم. مثلا فرض کنید نوشتم که گست باتروم، حالا دستشویی مربوط به مهمان طبقه بالا و اینو میخوام در داخل اینجا قرار بدم مثلا، یا هر اسم دیگه که بخواید. خب الان این آماده است و من همینطور که الان توی فیلم به شما نشون خواهم داد یه کمی آب اگر اینو خیس بکنم در واقع شروع میکنه به فعال شدن. اینجا دکمه دان رو میزنیم و میبینید که این الان فعال شد و حالا توی این قسمت اسمارتش خواهیم دید که میتونیم بیایم براش برنامه بنویسیم و بگیم به چه ترتیب در واقع عمل بکنه. حتی اینجا بیاد آلارمایی که میخواد بده وقتی که واتر لیک روشن میشه آلارم بده یا نده، رو گوشی منظور رو این اپ. باتری وقتی به حد کم میرسه همینطور. اگر میخواید براتون تلفن بزنه یا SMS بدم باید اینجا یه سرویسی رو خریداری بکنید که بتونید این رو فعال کنید. ما نمیخوایم همچین چیزی رو فعلا. خب حالا از اینجا برمیگردیم تو قسمت رکوردم که خب سوابق این رو لایک میکنه که الان 4 جولای هست، نشون میده که این وضعیت نرمال هست و به همین ترتیب سوابق روزهای دیگه. تو این قسمت اتوماسیون در واقع رکوردم اگر فعال شده باشه میگه من در فلان ساعت فلان چیزو دیتکت کردم، این کار رو انجام دادم، که حالا فعلا چون خام هست هیچ چیزی رو نشون نمیده و من الان این واتر دیتکتور شماره 6 رو اینجا دارم که منطبق بر همین شماره که نوشتم. قبلا هم یکی دیگر رو تعریف کردم که میتونم اسمشو حالا بیام عوض بکنم و یه اسم دیگه بگارم. این واتر دیتکتور 1 بوده که مثلا اینو یه اسم دیگه میتونم بگارم، بگم که اینو بگارم فرض کنید که به این ترتیب میتونم بگم واتر دیتکتور 1 مثلا خط تیره اسمشو بگاریم مثلا مستر اتاق خواب ما، مستر باتروم، مستر باتروم فرض کنید که آپ. حالا تو این باترومه خیلی قشنگ چیگم آورد نشانک، میتونم اینو بگارم قشنگترم هست و به جای اون کلمه. خب به این ترتیب الان اینم ست شد. لوکیشن هم که حالا اگر لوکیشن های مختلف رو تعریف بکنید میتونید خودتون مشخص کنید تو کجاست، یعنی این لوکیشن ها رو باید توی اپ شما تعریف کنید. هر چیزی رو میتونید اونجا بهش مختصات بدید، مثلا این دوربین تو کجاست، یا این سنسور کجاست، یا اونی که در باز میشه کجاست. به همین ترتیب من هیچ کدوم از لوکیشن ها رو هنوز تعریف نکردم، توی تعریف خودش دارم یادداشت میکنم. برمیگردم این یکی هم حالا به همین ترتیب اسمشو عوض میکنم. خب این الان شد واتر 6. و الان ببینید این چقدر قشنگ شد. الان وقتی میبینم W1 W6 یکیش مستر یکیش هم گست طبقه بالا هست. با 4 کلمه کلیدی خلاصه میتونم تشخیص بدم که این چیه و حالا شروع میکنیم به تعریف بقیه.